هاوینگ چهارم بیت کوین در سال 2024 از راه رسیده که میشه ازش به عنوان شگفت‌انگیزترین هاوینگ کل دوران بیت کوین نام برد، چرا که برخلاف دوره‌های گذشته که همیشه بعد از انجام هاوینگ رکورد قیمت تمام دوران بیت کوین شکسته میشد، این بار قبل از انجام هاوینگ این اتفاق افتاده. در این ویدیو به بررسی کامل هاوینگ میپردازیم، اینکه چیه، چیکار میکنه، چه سودی داره و همچنین به دقت بررسی میکنیم که آیا الان زمان مناسبی برای ورود به بیت کوین هست، چقدر زمان داریم و بعد چه اقداماتی رو انجام بدیم. در ادامه به ورود غولای اقتصادی بزرگ میپردازیم و اثرات این اتفاق روی روند قیمت به دقت بررسی میکنیم و در انتها هم میریم سراغ یکی از مهمترین بخش‌های این ویدیو، یعنی جایی که باید ببینیم بعد از هاوینگ قیمت باید تو چه محدوده‌ای باشه تا همه ازش راضی باشن. پاسخ این سوال نه تو دست بلک راک و بانک‌هاست و نه در اختیار تریدرها و تحلیلگرا، بلکه باید بریم سراغ ماینرها. چطورین رفقا، من آرشم و خوش اومدین به کانال CLM. تا همین چند سال گذشته هاوینگ بیت کوین اتفاقی بود که صرفا توسط طرفداران اولیه و البته پراپاقرص بیت کوین جشن گرفته میشد. حالا بیت کوین توسط بزرگترین مؤسسات مالی وال استریت پذیرفته شده و حتی پای خودش رو به بازار خرده فروشی و ریتیل آمریکا باز کرده. بریم سراغ اینکه هاوینگ بیت کوین چیه. همین ابتدا باید بهتون بگم فارغ از اینکه بیت کوین ارز خوبی باشه یا بد، دو تا ویژگی خیلی مهم داره که اون رو نسبت به تمام ارزهای رایج در دنیا متمایز میکنه. اولین ویژگی برتر بیت کوین عرضه محدود و معدود اونه. در کل دنیا و در نهایت فقط 21 میلیون عدد بیت کوین وجود خواهد داشت و سرکوله میشه و در گردش خواهد بود، نه یه دونه بیشتر و نه یه دونه کمتر. این ویژگیه که هیچ کدوم از ارزهای رایج سنتی مثل دلار، پوند، یورو یا ارز تمام کشورهای دنیا ازش برخوردار نیستن. در واقع هیچ کدوم از ما نمیدونیم که فدرال رزرو به عنوان بانک مرکزی آمریکا یا هر بانک مرکزی هر کشوری در دنیا در نهایت چقدر از ارز خودش رو میخواد چاپ بکنه. این موضوعی که در رابطه با بیت کوین از قبل مشخصه. ویژگی دوم هاوینگ که ازش به عنوان یکی از ویژگی‌های بزرگ انقلابی و ضد تورمی بیت کوین نام برده میشه. هر 210,000 بلوک داده‌ای که توسط ماینرهای بیت کوین پردازش و تکمیل بشه، هاوینگ اتفاق میفته و باید بهتون بگم که این ویژگی نیست که توی هیچ ارز دیگه‌ای توی دنیای سنتی بتونید اونو پیدا کنید و خاصیت ضد تورمی داره. ارجاعتون میدم به جلسات هفتگی که فدرال رزرو در آمریکا برگزار میکنه برای اینکه ببینن آیا باید نرخ بهره رو ببرن بالا یا پایین که تورم رو کنترل بکنن و تن و بدن همه سرمایه‌گذارا تو دنیا رو میلرزونن. این ویژگیه که برای بیت کوین از قبل مشخصه. یه موضوع خیلی مهم وجود داره که احتمالاً خیلی از شما اون رو نمیدونید و اونم اینه که بیت کوین توسط ماینرها ساخته نمیشه و حتی توسط ماینرها کشف هم نمیشه، مثلا مثل طلا، بلکه مکانیزمیه که وقتی ماینرها میان یه بلوک داده بیت کوین رو به طور کامل پردازش میکنن و یه سری مسائل پیچیده ریاضیاتی رو حل میکنن و اون بلوک رو میبندن، سیستم به عنوان پاداش بهشون یه تعدادی بیت کوین میده که هر 4 سال یه بار این پاداش نصف میشه. تا الان 4 تا هاوینگ اتفاق افتاده که اولیش در سال 2012 بود. قبل از 2012 یعنی از زمان عرضه بیت کوین در 2009 تا 2012 که هاوینگی اتفاق نیفتاده بود، ماینرها به ازای طراحی و ساخت هر بلاک داده 50 عدد بیت کوین دریافت میکردن. در 2012 که اولین هاوینگ اتفاق افتاد، این میزان رسید به 25 تا عدد. در 2016 در مرحله دوم هاوینگ رسید به 12.5 عدد بیت کوین به عنوان پاداش. در سال 2020 و در مرحله سوم هاوینگ این میزان رسید به 6.25 بیت کوین و الان در آوریل 2024 در مرحله چهارم هاوینگ بیت کوین این میزان کاهش پیدا کرده و رسیده به عدد 3.125 بیت کوین. یعنی ماینرها این میزان بیت کوین رو به ازای حل و تکمیل هر بلاک داده بیت کوین دریافت میکنن. بنابراین همونطوری که کاملا مشخصه، عملیات هاوینگ یعنی نصف شدن پاداش شبکه بیت کوین هر 4 سال یک بار ادامه پیدا میکنه و تا جایی هم ادامه پیدا میکنه که میزان و سود پاداش هر بلاک داده برسه به 1 ساتوشی که کمترین واحد موجود بیت کوینه. بعد از اون دیگه امکان انجام هاوینگ وجود نداره، چون کمتر از ساتوشی ما توی دنیای بیت کوین نداریم و بیت کوین اونجا هاوینگش به انتها میرسه. بنابراین با یه حساب سرانگشتی اگر حساب کتاب بکنیم میبینیم که تقریبا در حوالی سال 2140 میلادی آخرین هاوینگ بیت کوین انجام خواهد شد، یعنی حدود 116 سال دیگه. افزایش تعداد ماینرها هم توی فرایند هاوینگ و
بازه زمانی 4 سالش هیچ اثری نداره، یعنی کل دنیا همه ما ماینر به دست بشیم و استخراج بکنیم، باز این فرایند هر 4 سال یک بار اتفاق میفته. توضیحش هم الکی این ویدیو رو پیچیده میکنه، اما سازوکارهای متعددی وجود داره که تضمین میکنه هر 4 سال یک بار هاوینگ انجام بشه. بر اساس برنامه‌ریزی اولیه و طبق الگوریتم بیت کوین هر 10 دقیقه یک بار یه دونه بلاک بیت کوین و بلاک داده بیت کوین باید پردازش و تکمیل بشه. یعنی هر 1458 روز یک بار میرسیم به 210,000 بلاک جدید پردازش شده بیت کوین که هاوینگ بعدش اتفاق میفته. یه نکته هم همینجا توی پرانتز بهتون بگم که انسان ها هیچ نقشی توی پردازش هاوینگ بیت کوین ندارن. یعنی اینکه دکمه هاوینگ دست یه انسان مثل من نیست که بخوام هر زمانی که عشقم کشید دکمه رو بزنم هاوینگ انجام بشه. کسی هم نمیتونه اونو جلو یا عقب بندازه. همه چی از روز اول برنامه‌ریزی شده. اما بریم سراغ چند تا موضوع مهم که مطمئنم سوال همه شما هم هست. ببینیم قیمت بیت کوین بعد از انجام هر هاوینگ در دوره‌های گذشته چه میزان رشد کرده. در اولین دوره در سال 2012 قیمت بیت کوین بعد از هاوینگ 93 برابر رشد کرد. در مرحله دوم در سال 2016 قیمت 30 برابر افزایش پیدا کرد و در هاوینگ سوم در سال 2020 این میزان رسید به 8 برابر افزایش قیمت بیت کوین و کاملا مشخصه. دارید میبینید که رفته رفته هر چی که از سن بیت کوین میگذره و هاوینگ های جدیدی میاد، افزایش قیمت بیت کوین هم کاهش پیدا میکنه. طبیعی هم هست چون به همون نسبت قیمتش به شدت میره بالا. اما بذارید ببینیم در دوره‌های گذشته هاوینگ بیت کوین چقدر طول کشیده تا بیت کوین سقف قیمت تاریخی خودش رو بشکنه و یه رکورد قیمتی جدید از خودش به جا بذاره. در این نمودار که مشاهده می‌فرمایید رنگ زرد مربوط به اولین روز عرضه بیت کوین در سال 2009 تا اولین روز هاوینگ در سال 2012 است. رنگ قرمز از اولین روز تا پایان هاوینگ 2012 است. رنگ آبی از هاوینگ 2016 به بعد و رنگ سبز هم مربوط به بازه زمانی بعد از هاوینگ 2020. در دوره قبل از هاوینگ و حتی بعد از هاوینگ 2012 چیزی در حدود 12 ماه طول کشیده تا بیت کوین سقف تاریخی قیمت خودش رو بشکنه. در هاوینگ بعدی یعنی سال 2016 این میزان بیشتر شده. در سال 2020 هم به همین منوال، یعنی توی 2016 و 2020 تقریبا حدود 24 ماه طول کشیده بعد از روز اول هاوینگ که قیمت بیت کوین شدیداً افزایش پیدا کنه و سقف تاریخی خودش رو بشکنه. بنابراین همونطوری که کاملا مشخصه توی این نمودار چیزی بین 12 تا 24 ماه فرصت داریم برای افزایش قیمت بیت کوین طبق اطلاعات و آمار گذشته. ضمناً اگر میخواید بدونید که قیمت بیت کوین تا پایان سال 2024 چه مرزی رو رد خواهد کرد، پیشنهاد میکنم این ویدیو رو تماشا کنید. اطلاعات مفیدی توش هست. همچنین پیش بینی قیمت اتریوم هم در کنار بیت کوین توش قرار داره. اگه تا اینجا از ویدیو لذت بردید لطفا برای هر چی بیشتر دیده شدنشون رو لایک کنید و اگه تا الان کانال سیرلند رو دنبال کردید لطفا روی دکمه سابسکرایب در پایین ویدیو بزنید و مشترک کانال سیرلند بشید. یه موضوع جالب دیگه هم که بد نیست اینجا با هم بررسی بکنیم، میخوایم ببینیم که بعد از انجام هاوینگ های گذشته در فواصل زمانی 1 ماهه، 3 ماهه، 6 ماهه و 9 ماهه چقدر بیت کوین سود داده به سرمایه گذاراش. رنگ آبی پررنگ مربوط میشه به بعد از 2016 و آبی کم رنگ هم مربوط میشه به هاوینگ 2020. فرض هم اینه که فرد دقیقاً روز اول هاوینگ بیت کوین رو خریده و سرمایه گذاری توش کرده. 1 ماه بعد از هاوینگ 2016 6% ضرر کرده ولی در 2020 13% توی سود بوده. 3 ماه بعد در سال 2016 1% توی ضرر بوده و در سال 2020 36% سود کرده. 6 ماه بعد در 2016 44% سود کرده و در 2020 89%. در پایان ماه نهم بعد از هاوینگ 2016 فرد 94% سود کرده و در سال 2020 بعد از 9 ماه رقم خیره کننده 458% سود دیده. هدف من در واقع از نشون دادن این نمودار این موضوع بود که همونطور که از ابتدای فعالیت این کانال و تا الان صدها بار بهتون گفتم، سرمایه گذاری بلند مدت به مراتب سود بیشتر و بهتری بهتون میده و حالتون رو هم بهتر میکنه به نسبت سرمایه گذاری های کوتاه مدتی که شما روزانه یا هفتگی دائما بخرید و بفروشید بخواید سودهای کوتاه مدت به دست بیارید. و شاهد این مدعا هم همین نموداری است که الان تماشا میکنید. میبینیم که توی 1 ماه، 3 ماه و 6 ماه سود چندانی نداده، اما توی پایان ماه نهم سود چشمگیر و خیره کننده ای داده. تازه 9 ماه به نظر من اصلا زمان زیاد و بلند مدت برای سرمایه گذاری محسوب نمیشه.
تا قبل از ژانویه 2024 دو بازیگر عمده در دنیای بیت کوین و کریپتو وجود داشتند. یک، کاربران و سرمایه‌گذاران عادی و دسته دوم نهنگایی بودند که می اومدن توی اسکیل و ابعاد بزرگ خریداری می‌کردن. از 11 ژانویه 2024 به این طرف تا الان یک بازیگر سومی به بازی اضافه شده که از نظر حجم و ابعاد هزاران برابر بزرگتر از حتی نهنگای گذشته بیت کوین و دنیای کریپتو و اسم اون غول جدیدی که اضافه شده ETF بیت کوین و 11 مؤسسه سرمایه‌گذاری بزرگی که از 11 ژانویه به بعد طرح ETF بیت کوینشون تایید شد و رسما سرمایه‌گذاری در دنیای بیت کوین رو آغاز کردن. حالا با هم اجازه بدید بررسی بکنیم ببینیم عملکرد این 11 مؤسسه در رابطه با بیت کوین و سرمایه‌گذاری توش در آمریکا چقدر بوده. رنگ آبی میزان بیت کوین مؤسسه گریسکیل، رنگ زرد مؤسسه بلک راک و رنگ خاکستری هم مؤسسه فیدلیتی. مابقی رنگ‌ها هم سایر مؤسساتند و آمار عملکرد 80 روزه تا پایان مارس 2024 این مؤسسات رو میخوام با هم بررسی بکنیم. یه توضیح بهتون بگم، در بین همه مؤسسات گریسکیل تنها مؤسسه‌ای بوده که قبل از 11 ژانویه از SEC مجوز داشته که بتونه از سالها قبل بیت کوین زیادی خریداری بکنه. به همین خاطر میزان حجم رنگ آبی خیلی زیاده، اما رفته رفته میبینید که داره کمتر و کمتر میشه و تحلیل میره و به جاش رنگ‌های جدیدی مثل بلک راک و فیدلیتی و مؤسسات دیگه دارن بیت کوین ها رو خریداری میکنن. در واقع نکته شگفت انگیز اینجاست که مؤسسات ETF در آمریکا در طول 80 روز اولیه فعالیت خودشون بیش از 851,000 بیت کوین جدید خریداری کردن و به سبد سرمایه‌گذاری خودشون اضافه کردن. این میزان و رقم خیره کننده یه چیزی در حدود 4.5% کل بیت کوین موجود در دنیاست. یعنی اگه بخوام سرانگشتی حساب بکنیم، این 11 تا مؤسسه در طول هر ماه 1.5% کل بیت کوین موجود در دنیا رو دارن خرید میکنن و به سبدشون اضافه میکنن که رقم بسیار شگفت انگیزیه. یه نکته رو باید با هم در نظر بگیریم که این مؤسسات در طول روز بیش از 10,600 عدد بیت کوین جدید خریداری میکنن. به طور متوسط و میانگین روزانه دارن این میزان رو میخرن و نکته جالب اینجاست که میزان حجم تولید بیت کوین در کل دنیا توسط ماینرها در طول روز یه چیزی در حدود 950 تا دونه بوده قبل از هاوینگ و الان که هاوینگ انجام شده این میزان میرسه به 475 عدد درخواست فقط توسط ETF آمریکا 10,600 عدد در طول یک روز و تولید در کل دنیا 475 عدد. بقیه‌اش رو دیگه خودتون میتونید به راحتی محاسبه کنید. حالا بریم سراغ بخش جذاب این ویدیو. در هر بازاری همونطوری که در جریان هستید دو سمت اصلی وجود داره، سمت عرضه یا تولید کننده و اون و سمت تقاضا یا خریدار. روی هر کالایی که شما دوست دارید میتونید دست بذارید. تولید کننده و فروشنده در واقع نقش کلیدی دارن و یکی از عاملین اصلی برای قیمت گذاری و تعیین قیمت اون دارایی محسوب میشن. در دنیای بیت کوین تولید کننده و عرضه کننده میشه ماینرهای بیت کوین که اتفاقا از قدرت بسیار زیادی هم برخوردارن توی قیمت گذاری. حالا باید ببینیم الان نظر ماینرها در رابطه با قیمت بیت کوین چیه. قبلش باید خدمتتون عرض بکنم که حدود 8 ماه قبل توی این ویدیو با هم دیگه اگر خاطرتون باشه بررسی کردیم نظر ماینرهای بیت کوین بود در رابطه با قیمت گذاری. اون موقع تقریبا اواسط تابستون 2023 بود، قیمت بیت کوین حدود 29,000 دلار بود و ماینرها به شدت از وضع قیمت ناراضی بودن و میگفتن تا پایان 2023 باید قیمت بیت کوین برسه به حدود 50,000 دلار. به طور کلی در دنیا توی فارم های بسیار بزرگ 3 مدل ماینر بیشتر از سایرین استفاده میشه. اینطوری هم نیست که برندها و مدل های دیگه نباشن هستن، اما همونطور که گفتم بیشتر از این 3 مدل استفاده میشه که تولید کمپانی انت ماینر، یکی از قدیمی ترین کمپانی های تولید ماینر در دنیاست. مدل اول S19 پرو که قدرتش 110 تراهش. مدل دوم S19 XP با قدرت 140 تراهش و مدل سومم S21 با قدرت 200 تراهش که البته این S21 به دلیل اینکه قیمتش بسیار بالاست و صرفه اقتصادی چندانی نداره، حداقل توی تعداد خیلی زیاد بخوان کمپانی‌ها و فارما بخرن صرفه اقتصادی چندانی نداره، تعداد کمتری از S21 استفاده میکنن، بیشتر از S19 و S19 XP استفاده میکنن. نکته بسیار مهم در محاسبه قیمتی که الان میخوام در ادامه با هم بررسی بکنیم اینه که نرم قیمت برق و کارگر و هزینه زیرساخت در ایالات متحده آمریکا محاسبه شده. چرا؟ به خاطر اینکه از بین 10 کمپانی بسیار بزرگ فارمر بیت کوین 8 تاشون آمریکایی هستن، یه دونشون
مال امارات متحده عربی و یه دونه دیگه هم سنگاپوری که تقریبا قیمت‌ها توی اون کشورام مثل آمریکاست. با استفاده از ماینر S19 پرو هزینه تولید یه بیت کوین $55,000 تموم میشه برای فارمرها. همچنین با استفاده از ماینر S19 XP قیمت چیزی در حدود $40,000 تموم میشه برای تولید یک بیت کوین و با استفاده از ماینر S21 این مبلغ میرسه به حدود $28,000. حالا نکته شگفت انگیز میدونید چیه این وسط؟ همه این قیمت ها مال قبل از هاوینگه. الان که هاوینگ اتفاق افتاده و قیمت ها و پاداشان نصف شده، زحمت بکشید این قیمت ها رو ضرب در 2 بکنید و اگر بخوایم میانگین قیمتی تولید بیت کوین با استفاده از این سه تا ماینر محبوب و پر استفاده رو در نظر بگیریم، میرسیم به تقریبا عدد $82,000. این عددیه که ماینرها اگر بخوان بیت کوینی بفروشن باید با این عدد بفروشن تا یه سود حداقلی رو هم داشته باشن و شفاف و جوابگوی هزینه هاشون هم باشه. کمتر از این مقدار یعنی $82,000 در واقع باعث ضرر کردن ماینرها میشه. حالا باید ببینیم مثل دفعات گذشته آیا ماینرها میتونن حرف خودشون رو به کرسی بشونن یا خیر. از اینکه وقت ارزشمندتون رو گذاشتید و ویدیو رو تا اینجا دنبال کردید بی‌نهایت سپاسگزارم. تا ویدیو آینده، خدا نگهدار.